سلام به تمام مردم تاجیکستان و خصوصا به تمام مردم تاجیکستانی که بیرون از تاجیکستان در ملک‌های غربی کار و فعالیت میکنند، خصوصا نفرانی که طریق سامانه اینترنتی یعنی که یوتیوب فیلم هدایت یعنی که مولای زمانوی را تماشا میکنند. از جانب شما عرض شکایت ها بسیار میشود که برای چه فیلمی الان مولای زمانوی یعنی که هدایت دیر میبراید. من در یک هفته خلال 2 سری اگر برایت بسیار خوب میشود. این فیلم از هوا به یوتیوب نمیاد که شما بشینید تماشا کنید حلاوت بره، اما این زحمت زیاد طلب میکنه. بعضی برادران مهاجر از فدراسیون روسیه با استودیو کاروفیلم که استودیو ما زنگ زدن و خواهش کردن که ما میتونیم یک مبلغ برای شما پیشنهاد کنیم، شما اقلا در یک هفته اقلا 2 قسمت همین فیلم هدایت رو برای ما پیشکش کنید. دیسک مولای زمانوی رو تماشا کردن جایز است یا نه؟ بابا جان چی جای پناهیش هست که ما و همه قریب تماشا میکنن، من بخشم تماشا میکنن است، زیرا در وی تحقیر علما و تحقیر و مسخره بعض عملها و مانند نماز خوانی و موعظه ها و مسجد رفتن و دیگرها و غیر هست. چی میشده باشد عاقبت تماشایی؟ در یک هفته خلال 2 سری اگر برایت بسیار خوب میشود. در وی تحقیر علما باشد، تحقیر اسلام باشد، تحقیر عملهای اسلامی باشد، والله تماشاش کفر است. باز میگم که هر کی دیسکی مولای زمانوی، من خصوصا دین شریعت دیسکی رو آورده تماشا کردم به خاطر جواب گفتن شما. بله، تحقیر صراحتا تحقیر در دین است، تحقیر در علما است، تحقیر در اسلام است، تحقیر در نماز است، تحقیر در بندگان خدا است. اگر هر کی این تحقیر تماشا کنند در خانه‌اش با زن و فرزنداش و پدر و مادرش با در تحقیر اونها خندند و قرصن زنند، همین خانواده همش کافرند. من در یک هفته خلال 2 سری اگر برایت بسیار خوب میشود. این تحقیری که امروزها ما ملاها میشنیم بس نیست که با شما مسلمان ها و تحقیر آورده در خانه هاتون تماشا میکنید. مرگ همون مسلمان است که تحقیر بنده خدا، تحقیر مسلمان، تحقیر عمل خدا رو بیاره در خانهش با تماشا کنه قصدک نخنده. تحقیر این زیاد بشه نام این ملا را ملا کیرس نام کرده. خدا در تیپی سری کافی را زند. بنابراین هر کی میبیاره در خانه پول صرف میکنه، اینو فروختنشم حرامه، پولشم حرامه، تجارتشم حرامه. هر مغازه و مگزینی که دیسک مولای زمانه همین دیسکای مبتذل و فاحشگی و حرام میفروشن تا مردم از راه خدا منحرف کنن، تا علما را بدنامی مردم و ملت نشان دهند، والله اینا کافره، تماشا کنندشان کافره، فروشندشان در کفر میدره. من در یک هفته خلال 2 سری اگر برایت بسیار خوب میشود. او را 1 روز تماشا میکنی، او را 10 روز تماشا میکنی، او را 100 روز تماشا میکنی، بعد از مرگ جواب است. روز قیامت چشمای شما را خدا پر از سوپ آتشی میکند.